هذا النور شفاء صدور. ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو کی نامه کنم باز. اما بعد زنی بود که ستر عورت میکرد اما نماز نمیخواند. گرچه شوهرش بارها تاکید میکرد که روز قیامت اولی پرسش از نماز است، ولی سخنهای شوهرش اثر نمیکرد. اگر شوهرش جنگ کند از ترس شوهرش نماز میخواند، اما وقتی که در خانه شوهرش نباشد پروای نماز رو نداشت. خلاصه روز شوهرش به زنش میگوید هفته آینده به خانه مهمانهای زیاد میآیند، تیاریت را بین. زن میگوید به بازار رفتن لازم است، در خانه محصولات کم است. مرد گفت ها حالا یک هفته هست. مرد آن روز بگاهی به زنش تلفن کرده گفت زود باش، من فراموش کردم، مهمانها همین روز خود حاضر میآیند، آنها 50 نفر هستند. و مرد تلفن را تماما خاموش کرد. زن مثل دیوانه سراسیمه از کدام کار شروع کردنش را نمیدونست. خانه ها ناتیار، محصولات برای خوراک نیست، تلفن شوهر خاموش. بر زمین این باز چراغ خاموش شد. زن بیچاره این سو و آن سو دوید اما هیچ علاج نیافت. گریه را آغاز کرد و به جایش نشست. همین وقت شوهرش از در آمد. زن دید که شوهرش هیچ چیز نآورده است. مثل دیوانه داد زد که نزد مهمان چی میماند؟ مرد باشد تبسم کرده گفت اینجا بیا و مرا خوب گوش کن. من به تو درس دادنی شدم. وقتی که یک بار مهمان می آید گفتم تیاری دیدی، اما روزی که فرشته مرگ ناگهان می آید چی کار خواهی کرد؟ از خراجات نکردنم به تهلکه افتادی، اما برای آخرت خود توشه نساختی؟ پس از مرگت چی خواهی کرد؟ در تنگی به من تلفن کردی، اما در قبرت تنگی را بینی چی کار میکنی؟ آنجا به نمازان یار و یاور ندارند. با یک دمی که چراغ خاموش شد نفست گرفت. فردا در قبر تاریک چی خواهی کرد؟ من در عمرت با تویم، اما پس از مرگ تنهایی، هیچ خیلی مهمان حاضر نمی آید. من خواستم به تو درس عبرت دهم. چراغ را هم من از حساب کنک خاموش کردم. زن این را شنیده اول در جایش شک شد، سپس چقدر فکر کرد و خوب گریست و توبه کنان سر جای نماز آمد. این خیلی مردانی که گفته خداوند را ای کسانی که ایمان آورده اید خود را و اهلتان را یعنی عائلتان را از آتش دوزخ نجات دهید، با تمام میل دل اجرا میکند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.